سلام و درود رفقا، حالتون چطوره؟ احسان هستم از چنل ماد گیم. خیلی خوش اومدید به این ویدیو. قبل از هر چیزی بهتون بگم که توی این چنل سعی میکنم کلی ویدیو آموزشی از نصب ماد گرفته تا پچ‌های فارسی ساز و رفع ارورهای مختلف در روند نصب ماد رو براتون بذارم و هدف از ساخت این چنل آموزش برای بهتر اجرا کردن خیلی از گیم هاست. یکی از سایتایی که میتونم برای نصب ماد بهتون معرفی کنم سایت نکسوس گیمه. زیاد سرتون درد نمیارم رفقا، بریم سر آموزش اصلی این ویدیوی امروز در مورد نصب و راه اندازی مادها روی بازی جی تی ای بیه. شما برای نصب ماد به 3 فایل نیاز دارید. 1. ماد رانر، افزونه‌ای برای ریختن مادها روی بازی جی تی ای وی. 2. گیم کانفیگ، برای داشتن چند ماد همزمان روی بازیتون. 3. اوپن آی وی، برای ویرایش فایل های بازی. اصلا نگران نباشید، تمام این فایل ها رو داخل چنل تلگراممون گذاشتم که میتونید از طریق لینکی که داخل دیسکریپشن گذاشتم وارد چنل تلگرام بشین و تمام این فایل ها رو دانلود و نصب کنید و حتما بعد از اینکه این فایل ها رو نصب کردید بیاین ویدیو رو کامل ببینید تا آموزشش رو یاد بگیرید. خب رفقا، ما اینجا 4 تا فایل داریم که همه‌شون تو چنل تلگرامی گذاشتم، میتونید برید راحت دانلود و نصب کنید. اولین پوشه مادرانر هسته که اول ورژن بازیمون رو باید چک کنیم که ورژن بازیمون میتونیم راحت بریم اینور و 1C28 ورژن بازیمونه و میتونیم مادرانر رو چک کنیم که ببینیم که از ورژن 1C35 تا 1C258 رو قشنگ ساپورت میکنه و میتونیم تمام کل محتویات مادرانر بگیریم و بکشیم داخل پوشه اصلی بازیمون و پسوردش هم میزنیم راحت. گیم ماد 90 از میخوام یه بار دیگه ماد گیم 90 اشتباه شد. وقتی که زدیم کل محتویات پوشه مادرانر میریزه داخل جی تی ای وی. یعنی الان مادرانر نصب شده، دیگه کاری باش نداریم. میریم برای نصب اوپن آی وی. اوپن آی وی باید حتما اینترنتمون وصل باشه. نسخه آفلاینش هم هسته، حالا بعدا نسخه آفلاینش هم داخل چنل تلگرام براتون میذارم. زبان مبدا انگلیسی انتخاب میکنیم و منتظر میشیم که نصب بشه اوپن آی وی. یکم طول میکشه، قوانین رو رعایت میکنیم و بعد تمامی اینا رو تیکاشون رو میزنیم و محل نصب هم بهش میدیم و گزینه یس رو میزنیم و منتظر میشیم تا دانلود بشه. خب منتظر میشیم تا نصب بشه. دانلودش تموم شد و به همین راحتی نصب شد و کلیک رو میزنیم و اینجا ما اوپن آی وی رو داریم دیگه. با مادرانر و فایل دانلودی اوپن آی وی کاری نداریم. برنامه اوپن آی وی رو باز میکنیم، رو ویندوز میزنیم و اینجا با محل نصب بازی رو بهش بدیم. محل نصب بازی رو تو درایو سیه و حالا ما شما ممکنه فرق داشته باشه و اینجا میدیم و کانتینیو رو هم میزنیم. محل نصب بازی دقیقا مشخص. کانتینیو میزنیم و اینجا باید خوش کم چک کنه ببینه آیا بازی هست یا نه، یعنی فایل جی تی ای درسته یا نه و میره رو حالت استارتینگ و اینجا ما با صفحه اول اوپن آی وی رو هستیم. ادیت مود رو میزنیم و ESI منیجر تمام این محتویات رو اینستال میکنیم و گزینه یس رو میزنیم. یس همه رو باید اینستال کنیم بچه، حواستون باشه. بعد اینجا پوش گیم کانفیگ رو بازی میکنیم. بخاطر اینکه ورژن من تصویرسین چک کنم. آره ورژن من بخاطر اینکه قدیمی ورژن بازی رو اولد ورژن میزنم. شما حالا اگه ورژن جدید دارین رو پایینی بزنید. اینا تمامی ورژن های جی تی ای کانفیگ هست. من نزدیکترین ورژن به ورژن بازیمو باید پیدا کنم چون 1C28 و کانفیگش نیستش. کپی مود فونت رو میزنم و دیتا میایم گیم کانفیگ رو پیدا میکنیم.
حتما حواستون باشه آپدیت RPF کامان دیتا دقیقا محل بازی اشاره میکنم و اینجا گیم کانفیگ رو میتونیم راحت ارسال کنیم. ما گیم 90 میزنیم و محتویات پوشه گیم کانفیگ یا همون گیم کانفیگ اصلی وارد پوشه میشه. و اینجا من براتون یک مود گذاشتم داخل چنل تلگرامی، مود پمپ بنزین تو GTA. اینجا میتونید راحت وقتی نصب کردین برین تو گوشه اسکریپت بازیتون این دو تا فایل INI و DLL بریزید داخل گوشه اسکریپت بازیتون و ماد گیم 90 میزنین و نصب میشه. حتما باید قبلش مودران نصب کنید تا بتونید دو تا فایل داشته باشین داخل بازی. و الان مود پمپ بنزین هم وصل شده، بریم داخل بازی. خب بازی راحت برامون آورد. اگه بچه ها اروری خوردین، به اروری برخوردین و حتما گیم کانفیگ و مودرانتون رو چک کنید که با ورژن بازیتون یکی باشه. و نقشه رو باز میکنیم میبینیم که بله گس استیشن ها یا همون پمپ بنزین ها داخل نقشه اومدن و مود ما به راحتی نصب بده. و حالا بریم یه تست بگیریم از مود. سوار ماشین فرانکلین میشیم، همینطور که در گوشه سمت چپ پایین تصویر میبینید. اوه چه صروفی آجی. آره داشتم میگفتم یک درجه اومده، درجه بنزینتون. ای بابا انگار روز من امروز نیست. اونجا میتونین چک کنین که چقدر بنزین دارین چقدر بنزین ندارین. فقط حواستون باشه بنزین سریع تموم میشه توی این مود. و حالا ما اینجا توی مپ یه جا رو مارک میکنیم، مثلا اینجا تلپورت کنیم اونجا. بچه راستی حتما مود مینیو رو داخل چنل میذارم، پس حتما چنل ساب داشته باشین که مود مینیو رو هم غافل نشین ازش. و آره دیگه اینجا راحت میرسیم به گس استیشن و بدون دردسر میتونیم بنزین بزنیم. $55 یه مبلغ خیلی ناچیز از این میگیره. میتونید راحت از این مود، حالا هر مودی که دوست داشتین نصب کنید. حالا یکم تایمم شب کنم فضای گیم خفن تر بشه، بزنم روی درجه بارون، گرافیک بازی بالاتر بره. خب بچه ها مرسی که تا اینجای ویدیو بودید. دیگه فکر کنم با آخرای آموزش رسیدیم. حتما اگه تا اینجای ویدیو دیدی بچه ها چنل سابسکرایب کنید، سابسکرایب غافل نشه. ویدیو رو هم لایک کنید اگه دوست داشتید و از این ویدیو خوشتون اومد حتما کامنت بذارین. کامنت باعث میشه که یه قوت قلبی بگیریم ما برای ویدیو بعدی. خیلی ممنون. تا ویدیو بعدی میبینمتون تا یه ویدیو دیگه از چنل ماد گیم. فعلا خدا نگهدار. بنزینمون هم تموم شد. بچه‌ها مواظب باشین بنزینتون تمام نشه، روغن سوزی کرد.